مامان آخه من خسته شدم. چقدر دیگه اینجاییم؟ بیا بریم خونه. بهت که گفتم منتظر دکتریم. چطوری عزیزم؟ آها آقای دکترم اومد. آقای دکتر من خوب شدم ولی کسی باورش نمیشه. دیگه منو مرخص کنین. دخترم شوخیت گرفته. مامان جون شوخی کدومه؟ ببین میگم خسته شدم، انگار این دیواره دارم میفتن رو سرم. تازه ما بریم خونمون، شاید یکی به این تخت نیاز داشته باشه. چیزه آقای دکتر، فقط من سرممو در آوردم.